از ربط دهنده because در انگلیسی چجوری استفاده میکنیم؟ این نکته رو در صفحه 32 کتاب 4000 لغت ضروری بررسی میکنیم. اگه میخوای زبانتو تقویت کنی و بتونی با اعتماد به نفس بیشتری صحبت کنی، پس با لایک و سابسکرایب کردن و مشاهده ویدیوهای من میتونی به این هدفت برسی. درود به همه شما، رضاپور هستم، مدرس زبان انگلیسی. بدون هیچ معطلی بریم سراغ یونیت 5 این کتاب. بله، کلمه اول یونیت 5 اکتیو هست به معنی فعال. active. When someone is active، وقتی شخصی فعال است، they move a lot. خیلی حرکت میکنه or have a lot of things to do. و کارهای زیادی داره که انجام بده. توی یک مثال بررسی میکنیم. It's important to be active. خیلی مهمه که فعال باشیم. And not sit around all the time. و نه اینکه بشینیم یه جا پشت سر هم. بله، کلمه بعدی adult یعنی فرد بالغ. تعریفش: An adult is a person who is more than 18 years old. adult یا فرد بالغ شخصی است که بیش از 18 سال داشته باشه. My mom and dad are adults. مادر و پدرم افراد بالغ هستند. کلمه بعد age به معنی سن و سال. Age is how many years someone has lived. Age یعنی تعداد سالهایی است که شخصی زندگی کرده است. She died at the age of 80. او مرد در سن 80 سالگی. کلمه بعد bad یعنی bad صفت bad. خب تعریف کلمه bad: When something is bad it is not good. وقتی چیزی بد هست یعنی اینکه خوب نیست. مثالش: She's unhappy because she had a bad day. او ناراحت است زیرا روز بدی داشته است. کلمه بعد balance یعنی بالانس. balance یعنی تعادل یا همون بالانس. Balance is when two or more things are equal. بالانس یعنی وقتی که دو یا چیزهای بیشتری برابر هستند. equal برابر. A good balance between work and fun. یک تعادل مناسب یا خوب بین کار و سرگرمی helps keep you healthy. میتونه کمک کنه که شما سالم بمونید. کلمه بعد bike و معنی دوچرخه. bike تعریفش: A bike is a vehicle with two wheels. bike یک وسیله نقلیه است با دو تا چرخ powered by a human که به وسیله یک انسان کار میکنه یا نیروش تأمین میشه. خب power یعنی نیرو. مثال: He rides his bike to school every day. او با دوچرخه‌اش به مدرسه میره هر روز. کلمه بعد choose انتخاب کردن. choose. To choose is to pick something or make a decision. choose یعنی چیزی رو برداریم یا انتخاب کنیم یا تصمیمی بگیریم. I have to choose between taking art classes. من باید انتخاب کنم بین رفتن به کلاس های هنر و درس های ورزشی یا کلاس های ورزشی. کلمه بعد doctor به معنی دکتر. A doctor is a person who studies medicine. دکتر شخصی است که طب یا پزشکی میخونه and helps sick people. افراد مریض رو کمک میکنه. sick یعنی مریض، بیمار. مثالش: You should go to the doctor when you are sick. تو باید به دکتر بری یعنی مراجعه کنی به دکتر وقتی که مریض هستی. کلمه بعد during یعنی در طول، در خلاله. During an event means during یعنی در میان یک رویداد، یعنی اینکه
while the event was happening. یعنی زمانی که اون رویداد داره اتفاق میفته. Did you sleep during the movie? آیا تو خوابیدی در حین فیلم؟ یعنی در خلال فیلم خوابیدی یا خوابت برد. کلمه آخر فوتبال. Football is a sport with 11 members. فوتبال ورزشی است با 11 نفر یا عضو and an oval shaped ball و یک توپ بیضی شکل. Oval یعنی بیضی. Football is a popular sport in the United States. فوتبال یک ورزش مشهوری است در آمریکا. خب این بود از کلمات. بریم سراغ نکته گرامری because که در اول ویدیو قولش رو داده بودیم. بله، در این جمله she's unhappy because she had a bad day. در وسط این جمله ما ربط دهنده علت because رو استفاده کردیم که به ما نشون میده علت این به حساب رویداد چی است. او ناراحته. she is unhappy. او ناراحته چون که. پس جمله بعد به ما میاد علت این رو بیان میکنه. پس because رو میتونیم قبل از علت اون جمله علت به کار ببریم. دقت کنید که دو تا مترادف دیگه هم برای because ما داریم. میتونید از کلمه as هم استفاده کنید، از ربط دهنده علت از، و همچنین از ربط دهنده since که در اینجا یعنی زیرا و چون که هم استفاده کنید. میتونید بگید she is unhappy as she had a bad day و همینطور she is unhappy since she had a bad day. پس برای بیان علت در جمله از ربط دهنده های because, as و since میتونید استفاده کنید. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. اگه اینطور بوده لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.